سلام، چطوری؟ من امروز تصمیم گرفتم که ولاگ سومو بگیرم از همین شروع صبح. آروم حرف میزنم، بچه ها اونور خوابن. دیشب با هم رفته بودیم بیرون، پیش هم بمونیم که امروزم بریم بگردیم. من برم به خودم نظر برسم، بیدارشیم، به خودمون بیایم، بقیه ولاگو شروع میکنم. صبح بخیر. میدونی ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ یه باش. اینم از غزاله. شما بخیر. خوابم میاد. قهوه‌ام بهم نمیده. با صبحونه قهوه میخوای؟ تنهایی نباید قهوه بخوری. نمیده. به خدا منو داره ابیوز تو رو خدای قهوه بهمون بدین. نه با صبحونه هم که نمیدین. کلا یه روز عادی داخل خونه بچه‌ها اینجوری شروع میشه. زد میشوره این بچه، کار میکنه، جارو میکشه. حالا شاید هم کار کرد، کی میدونه. بشور. داخل کانالم دارم میفروشم از اینا رو با قیمت مناسب. 300 تا میتونیم اینو داشته باشیم. بچهای کانادا یه تپه 10% هم با اسم امین آندرلاین نیک. خدا به همراهه، تصادف نکنی. نه یارو خودشم مردم. دنبای منو داری میبری با خودت. اجازه. جانم. املت داریم میپزه. میخوایم الان مرغا رو بپزیم، ساندویچ مرغ درست کنیم. مرغا رفت فر. املت هم داره میپزه. برامون چی خریدی عمو؟ یه خورده جلوتر. بستنی ها سفر کلا. یک گزینه به نام ادیت دارید کلا بلا تی بلا اینجا. یا چی؟ نه نمیگیرم. یه واقعا میخوره. گوری نکنی، این خیلی مهمه. داره ویدیو میگیره. همین الان داشتم از تحصیلات و کمالات حرف می‌زدم. تحصیلات شخصیت نمیده. آفرین، راست میگه. تا قبل از اینکه شروع کنه ویدیو گرفتن بحث پزشکی، کنکور، تخصص، مهارت، بعد پک میکنی. از مراحلش به ما یه توضیحی بده. بله شما باید سس رو بگیری و خیلی مهمه. سس اینجوری. آیولی. سس آیولی، بله. سس سی. خیلی خوشمزه. توسی چرا یه چیزی یادم. خب من آماده نه شدم. حرفش از ولی سیب خنده دقیقاً یادمه. اون برنامه رو می‌بینی که اون سما شدم. خیلی بچه بودم آره. میگم مصدوم آماده است. ما حاضر شدیم. الان میریم خونه غزاله اینا که اونا حاضر شن. بعدش میریم مزرعه. تا دیرمون شده. باز می‌کنی قفل می‌کنی. آقا دیره. الو. اومدم بالاخره. سلام. میخوام که با تو باشم. تیپ بچه هست. آسانسور خرابه. پایین کمی دو. به خدا. خدا سر شده برنامه رو کنسل میکنم. آسانسور خرابه. داریم رو پله ها میگیم. 21 خرابه. خب بچه ها رفتن لباساشون رو عوض کنن، آماده شن. ما میریم بنزین بزنیم، یه قهوه بزنیم. آره خوابش میاد. بریم ببینیم چی استارباکس. ببینیم چی میشه. من استایل وینتیج زدم. خوب شده؟ آره خیلی بالا. تا حالا اینجوری استایل نکرده بودم. گوشواره هم انداختم. آقا من این چند وقته همش منتظرم برم مزرعه. مزرعه لوندر میریم. این فصل میوه ها هم مثل این که تمام شده. آلبالو و توت فرنگی و اینا هرچی گشتیم. امروز 30 جولای دیگه تموم شده بود. برای همین فقط لوندر. به پمپ بنزین خوش آمدید. جای لاکچری آوردیم توش کانادا. بنزین خیلی گرونه. چی دیدم؟ چی دیدی؟
مغازه صورتی. همچنان شیشه ماشین ما کثیفه ولی یه دست هم بده من یه نظر تمیزش میکنم خدا وکیل. نه دست نزن، این سیگنیچر ماشینه. من عاشق اینم برم کنسرت ایمجین. برنج شالیدارای منو بشون با Everybody wants to be my enemy. رسیدیم مزرعه لونده. بریم. وای. چقدر قشنگه. بچه به نظر من اینجا فعلا یه دونه ساندویچ رو بخوریم. ما داریم میریم به سمت مزرعه. هوا یه کوچولو سرده واسه همین کت پوشیدم. نه بچه دروغ میگه، اصلا هوا سرد نیست، هوا انقدر گرمه میخوام لباسم در بیارم. همه اینا دروغه. همه دست گل چیدن فاز نگاه. آقا خیلی خوشگله، بیاین بهتون نشون بدم. بیا دوربین بیا. دوربین؟ آقا به مزرعه لونده خوش آمدید. اولش من هنوز خودم خبر ندارم چی به چیه. دارم از اون بر صدا زدن. یه بویی که آقا مرغ خروس دیگه تو ایران هم داشتیم مرغ نه خروس. مرغاش خارجی آقا مرغا اینجا انگلیسی حرف میزنن. بچه صدا شد. بهشت بابا تکون میخوره زنگ میزنه. اگر میخواین آیندهتون پیشگویی کنم میتونم براتون انجام بدم. کمه کاکلش. بچه من نمیدونستم باید انگلیسی باشون صحبت کنیم. How are you doing? How's the weather? از من What's اینو up? بگی Sure. برم دنبالشون کنم. مزرعه است. اوی ترسیدم. خیلی خوشگلی. آه خوشگله. از این دوره افتخاریم تو بلاگ هم بزنیم. بچه چی آوردین؟ خوردنی. خوراکی. گشنته؟ نه هنوز نزوده. تو اسمارتیز میچسبه بیای. چیه؟ یه نگاه کن اینجا بهت نشون بدم. ببینم. فقط ندیدی فردا. برعکس چرا نشون میدی؟ بیا. گشنته. نمیدونم نشمردم. بچه الان میتونی یه دونه اینجا بگیرین. خب من می‌خواستم اسمارتیز رو نشون بدم بعد تو رو. نه دیگه منو نشون بده. اسمارتیز خالی چیه؟ چقدر باحال اسمارتیزه. داداش اسمارتیز دیگه. اسمارتیز رو حال میده اینجوری بذاری تو دهنت آب شه. اول لایه روش بعد کاکائوش. من همیشه اینجوری لایه لذت دوم. اسمارتیز به همینه. دو سه تا بذار تو دهنت آب شه. چقدر فاصله آسمون و زمین کمه. انگار ابرا همین اینجا. هوا خیلی سرد شد، یه کوچولو سردم شد. الان خیلی گرم شد. کتمو در آوردم. خب اینجا خالیه، میشه روش نشست. چه ویویی. اسراف به خدا شوخی نمی‌کنم، نوشیدنی نداریم تا میتونیم بجوین قورت بدین، چون تو گلوتون بمونه. من یه لباس دیگه هم دارم. صبح درست کردیم. آب دهانو الان نوش جان 20 دقیقه میکنیم. جمع کنید راحت. چقدر خوبه این ویو. خوش. اینجا خیلی خوشگله. بعد کلی زنبور براتون فیلم گرفتم. کلی زنبور از این لوندرها تغذیه میکنن. اونجا هم از این جعبه های زنبور عسل دارن که عسل درست میکنن. اون عسلاشون هم میفروشن. کلا این لوندرها رو میفروشن، عسل رو میفروشن. گفتی فامیلی فارم هم هست؟ نه نگفتم. اینجا فامیلی فارمه، یعنی کلا فقط یه
استرسم خیلی خوبه. معمولا واسه خواب میذارن توی چیز بالش که بوش استرس آدمو کم کنه. آقا شمال خیلی خودمون هم این خوشگله. همینه دیگه. فقط اگه بابا هر سری میریم شمال، خارج همه شمال خودمون داریم. یه سری مزرعه های فامیلی فارم هست که مثلا همینجوری خودشون دارن میکارن و مینتیننس میکنن و اینا. در کنارش اینجوری بلیط هم میفروشن که تو بیای از مزرعه بازدید کنی. خود تجربه میوه چیدن، نمیدونم محصولشون رو چیدن و کسب میکنی و مصرفش میکنی. خیلی خوبه. زنبور بود نیشم زد. واو خدا آخه نیشش زد. ببینم اشکال نداره دست بزن. واقعا باید دستون زنبور بود. بله. زنبور آخه چرا؟ خدا داشت میزد ولی من فکر کنم این عقابی شاهینی چیزیه. اینجا واقعا آدم حیفش میاد که طبیعت رو نبینه هر روز، مخصوصا اینکه نفسم گرفت، مخصوصا اینکه پاییز و زمستون، پاییزم خودش طبیعت خاص خودشو داره ولی زمستون معمولا هوا سرد میشه. از وقتی اومدم کانادا کلا همش دارم طبیعت‌های خوشگل و بکر میبینم. اینجا باید از این آهنگا بذارم که اینجوری میرن. Skip the good part. Yes. خدای من اونو ببین چلو. چقدر خوشگلن، خیلی بزرگن. منتظرم غذا بخورم. بزرگ نیست اینجا نشون. نمیدونم من دارم سایز. خیلی بزرگن. من خیلی آرومم. نه تشکیل. این چه عصبانی شد. آره. با من دوست میشی؟ من از تو میترسم. برو بیش دست بزن. میترسم. فائزه میخواد به ترسش غلبه کنه. ای خدا، ای خدا. بعد دستتو یکم بیرون‌تر بگیری که سرشو بیاره جلو. بیا جلو. اینجا بیای بابا فائزه میخواد ترسش بریزه. نه از نکن خسته نباشی. یه مشکل دهنش که دیگه نیاد. دارم بهت میدم نگاه. بچه ها لقمه‌های کوچیک کوچیک. ببین تو گلوش میمونه. الان بچه یوبوست بیارش اینجا میاد جلو. همینجوری کرده بودم. خب دیگه اینو بدش من اینا رو. بیا. بیا اینجا. میاد. Come on girl. بیا. اول بذار چک کنم اینم گله. هرسی. وای خدا. قشنگ. مزش کردم. ترسیدی؟ از این آره. از اون خسته دوباره بده بهش. بیا اینو بخوریم. بعد این خیلی باحاله. ولش بهش کن. اونجا نمیدی اصلا میشه خوشش قشنگ. اونا دوباره زد. پروانه بچه بودم. اینجا چطور بود اینقدر غذا پروانه می‌گرفتیم. خیلی قشنگ. خیلی. اصلا من عاشق این تجربه‌های طبیعتی ام. طبیعت کانادا که خیلی معروفه. آره طبیعت. واقعا. نگاه کن. تو ایتالیا رفته بودی مزرعه؟ خیلی اونجا بابه، خیلی بابه. مثلا میرن؟ تاکستان میرن چیز سر زمین توی شراب بخوری. اینجا هم آخه. نزدیک چیز هست، نزدیک آبشارهای نایگرا. اونجا هم همینطوری میتونی بری سر زمین آره. شراب بخوری. برو بلاک تو بلاک. ما داریم میریم سمت یه رودخونه. کاش که دوتاتون رو میتونستیم بگیریم، دوتا دوربینه اینجا ما داریم میریم مثلا. به منظره خوشگل دوم یا چه میدونم سوم خوش اومدی. نهار باید اینجا میخوردیم. آره. میبی نمیدونم. فکر کنم محل زنبوره. آره. چرا عکس زنبور داره؟ زنبور خوشگلیه کشیده. چیه؟ آها فکر کردم عنکبوته. نه سایه گل افتاده. اینو میگه ببین قد اینا رو هم قد منه. احساس میکنم مردم و اینجا بهشته. واقعا. زنبورا رو ببین. اینجا یه پلی داره. خب ولی بسته است.
بچه اون چیزی زیر پاتون بدوید بیاید بیشور اصلا فکر داریم مزرعه از دور. خب چقدر توپل مرغ برگشتیم به همون دوباره قسمت فروس اول دیدیم مرغ مزرعه. دیدیم عاشق این تیکه شدم. مرغو ببین اونجا. Take a deep breath. آماده؟ بگیرم تا اینقدر راه اومدیم دیگه بدون اصلا نمیتونیم بریم. مزرعه تمام شد. اینم از سکانس آخر مزرعه و پارکینگ. خیلی خوشگل بود. بچه ها همه دوست داشتین؟ خیلی باحال بود. عالی بود. همونطور که مشاهده می‌کنید 1 ساعت 50 دقیقه راه داریم تا برگشت تشنمونه. منو رو نگه دارم. من از اون یخیه قهوه Strawberry lemonade. Yes, it's small. مال تو چی بود؟ آیس کپ. One ice cap please. بچه آشغالا رو بدید بزنید تو این تو را اینجا میندازیم الان.